أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نام خداوند بخشنده بخشایشگر. این کتابی است که از سوی خداوند عزیز و حکیم نازل شده است. ما این کتاب را به حق بر تو نازل کردیم، پس خدا را پرستش کن و دین خود را برای او خالص گردان. آگاه باشید که دین خالص از آن خداست و آنها که غیر خدا را اولیای خود قرار دادند دلیلشان این بود که اینها را نمی پرستیم مگر به خاطر این که ما را به خداوند نزدیک کنند. خداوند روز قیامت میان آنان در آنچه اختلاف داشتند داوری می کند. خداوند آن کس را که دروغگو و کفران کننده است هرگز هدایت نمی کند. اگر به فرض محال خدا می خواست فرزندی انتخاب کند، از میان مخلوقاتش آنچه را می خواست برمی گزید. منزه است از این که فرزندی داشته باشد. او خداوند یکتای پیروز است. آسمانها و زمین را به حق آفرید. شب را بر روز می پیچد و روز را بر شب، و خورشید و ماه را مسخر فرمان خیش قرار داد، هر کدام تا سرآمد معینی به حرکت خود ادامه می دهند. آگاه باشید که او قادر و آمرزنده است. او شما را از یک نفس آفرید و همسرش را از باقی مانده گل او خلق کرد و برای شما 8 زوج از 4 پایان ایجاد کرد. او شما را در شکم مادرانتان آفرینشی بعد از آفرینش دیگر در میان تاریکی های سگانه می بخشد. این است خداوند پروردگار شما که حکومت عالم هستی از آن اوست. هیچ معبودی جز او نیست، پس چگونه از راه حق منحرف می شوید؟ اگر کفران کنید خداوند از شما بی نیاز است و هرگز کفران را برای بندگانش نمی پسندد، و اگر شکر او را به جا آورید آن را برای شما می پسندد، و هیچ گناهکاری گناه دیگری را بر دوش نمی کشد. سپس بازگشت همه شما به سوی پروردگارتان است و شما را از آنچه انجام می دادید آگاه می سازد، چرا که او به آنچه در سینه هاست آگاه است. هنگامی که انسان را زیانی رسد پروردگار خود را می خواند و به سوی او باز می گردد، اما هنگامی که نعمتی از خود به او عطا کند آنچرا به خاطر آن قبلن خدا را میخاند از یاد میبرد و برای خداوند همتایانی قرار میدهد تا مردم را از راه او منحرف سازد. بگو چند روزی از کفرت بهره گیر که از دوزخیانی، یا چنین کسی با ارزش است یا کسی که در ساعات شب به عبادت مشغول است و در حال سجده و قیام از عذاب آخرت می ترسد و به رحمت پروردگارش امیدوار است. بگو آیا کسانی که می دانند با کسانی که نمی دانند یکسانند؟ تنها خردمندان متذکر می شوند. بگو ای بندگان من که ایمان آورده اید، از مخالفت پروردگارتان بپرهیزید. برای کسانی که در این دنیا نیکی کرده اند پاداش نیکی است و زمین خدا وسیع است. اگر تحت فشار سران کفر بودید مهاجرت کنید، که صابران اجر و پاداش خود را بی حساب دریافت می دارند. بو من مأمورم که خدا را پرستش کنم در حالی که دینم را برای او خالص کرده باشم. مأمورم که نخستین مسلمان باشم. گو من اگر نافرمانی پروردگارم کنم از عذاب روز بزرگ می ترسم. گو
من تنها خدا را می پرستم در حالی که دینم را برای او خالص می کنم. شما هر چه را جز او می خواهید بپرستید. بگو زیانکاران واقعی آنانند که سرمایه وجود خیش و بستگانشان را در روز قیامت از دست داده اند. آگاه باشید زیان آشکار همین است. برای آنان از بالای سرشان سایبانهایی از آتش و در زیر پایشان نیز سایبانهایی از آتش است. این چیزی است که خداوند با آن بندگانش را می‌ترساند. ای بندگان من، از نافرمانی من بپرهیزید. کسانی که از عبادت طاغوت پرهیز کردند و به سوی خداوند بازگشتند، بشارت از آن آنهاست. پس بندگان مرا بشارت ده. آن کسانی که سخنان را میشنوند و از نیکوترین آنها پیروی میکنند، آنان کسانی هستند که خدا هدایتشان کرده و آنها خردمندانند. یا تو میتوانی کسی را که فرمان عذاب درباره او قطعی شده رهایی بخشی؟ آیا تو میتوانی کسی را که در درون آتش است برگیری و نجات دهی؟ ولی آنها که تقوای الهی پیشه کردند غرفه هایی در بهشت دارند که بر فراز آنها غرفه های دیگری بنا شده و از زیر آنها نهرها جاری است. این وعده الهی است و خداوند در وعده خود تخلف نمی کند. آیا ندیدی که خداوند از آسمان آبی فرستاد و آن را به صورت چشمه هایی در زمین وارد نمود؟ سپس با آن زراعتی را خارج می سازد که رنگ های مختلف دارد. بعد آن گیاه خشک می شود به گونه ای که آن را زرد و بیروح می بینی. سپس آن را درهم می شکند و خرد می کند. در این مثال تذکری است برای خردمندان. آیا کسی که خدا سینه اش را برای اسلام گشاده است و بر فراز مرکبی از نور الهی قرار گرفته همچون کور دلان گمراه است؟ وای بر آنان که قلبهایی سخت در برابر ذکر خدا دارند. آنها در گمراهی آشکاری هستند. خداوند بهترین سخن را نازل کرده، کتابی که آیاتش در لطف و زیبایی و عمق و محتوا همانند یکدیگر است. آیاتی مکرر دارد با تکراری شوق‌انگیز که از شنیدن آیاتش لرزه بر اندام کسانی که از پروردگارشان می‌ترسند می‌افتد. سپس برون و درونشان نرم و متوجه ذکر خدا می‌شود. این هدایت الهی است که هر کس را بخواهد با آن راه نمایی می کند و هر کس را خداوند گمراه سازد راه نمایی برای او نخواهد بود. آیا کسی که با صورت خود عذاب دردناک الهی را در روز قیامت دور می سازد همانند کسی است که هرگز آتش دوزخ به او نمی رسد و به ظالمان گفته می شود بچشید آنچه را به دست می آوردید؟ کسانی که قبل از آنها بودند نیز آیات ما را تکذیب نمودند و عذاب الهی از جایی که فکر نمی کردند به سراغشان آمد. پس خداوند خاری را در زندگی این دنیا به آنها چشانید و عذاب آخرت شدیدتر است اگر می دانستند. ما برای مردم در این قرآن از هر نوع مثلی زدیم شاید متذکر شوند. آنیست فصیح و خالی از هر گونه کجی و نادرستی، شاید آنان پرهیزگاری پیشه کنند. خداوند مثالی زده است، مردی را که مملوک شریکانیست که درباره او پیوسته با هم به مشاجره مشغولند و مردی که تنها تسلیم یک نفر است. آیا این دو یکسانند؟ حمد
مخصوص خداست ولی بیشتر آنان نمی دانند. تو می میری و آنها نیز خواهند مرد. سپس شما روز قیامت نزد پروردگارتان مخاصمه می کنید. از چه کسی ستمکار تر است؟ از آن کسی که بر خدا دروغ ببندد و سخن راست را هنگامی که به سراغ او آمده تکذیب کند. آیا در جهنم جایگاهی برای کافران نیست؟ اما کسی که سخن راست بیاورد و کسی که آن را تصدیق کند، آنان پرهیزگارانند. آنچه بخواهند نزد پروردگارشان برای آنان موجود است و این است جزای نیکوکاران. خداوند بدترین اعمالی را که انجام داده اند در سایه ایمان و صداقت آنها بیامرزد و آنها را به بهترین اعمالی که انجام می دادند پاداش دهد. آیا خداوند برای بنده اش کافی نیست؟ اما آنها تو را از غیر او می ترسانند و هر کس را خداوند گمراه کند هیچ هدایت کننده ای ندارد. کس را خدا هدایت کند هیچ گمراه کننده ای نخواهد داشت. آیا خداوند توانا و دارای مجازات نیست؟ اگر از آنها بپرسی چه کسی آسمانها و زمین را آفریده، حتما میگویند خدا. بگو آیا هیچ درباره معبودانی که غیر از خدا میخوانید اندیشه میکنید که اگر خدا زیانی برای من بخواهد، آیا آنها میتوانند گزند او را برطرف سازند؟ و یا اگر رحمتی برای من بخواهد، آیا آنها میتوانند جلو رحمت او را بگیرند؟ بگو خدا مرا کافی است و همه متوکلان تنها بر او توکل میکنند. بگو ای قوم من، شما هر چه در توان دارید انجام دهید، من نیز به وظیفه خود عمل می کنم. اما به زودی خواهید دانست کسی عذاب خار کننده ای در دنیا به سراغش می آید و سپس عذابی جاویدان در آخرت بر او وارد می گردد. ما این کتاب را برای مردم به حق بر تو نازل کردیم. هر کس هدایت را پذیرد به نفع خود اوست و هر کس گمراهی را برگزیند تنها به زیان خود گمراه می گردد. و تو مأمور اجبار آنها به هدایت نیستی. خداوند ارواح را به هنگام مرگ قبض می کند و ارواحی را که نمرده اند نیز به هنگام خواب می گیرد. سپس ارواح کسانی که فرمان مرگشان را صادر کرده نگه می دارد و ارواح دیگری را که باید زنده بمانند باز می گرداند تا سرآمدی معین. در این امر نشانه های روشنی است برای کسانی که اندیشه می کنند. یا آنان غیر از خدا شفیعانی گرفته اند؟ به آنان بگو آیا از آنها شفاعت می طلبید هرچند مالک چیزی نباشند و درک و شعوری برای آنها نباشد؟ او تمام شفاعت از آن خداست، زیرا حاکمیت آسمان ها و زمین از آن اوست و سپس همه شما را به سوی او باز می گردانند. گامی که خداوند به یگانگی یاد می شود، دلهای کسانی که به آخرت ایمان ندارند مشمئز می گردد. اما هنگامی که از معبودهای دیگر یاد می شود، آنان خوشحال می شوند. او خداوندا، ای آفریننده آسمان ها و زمین و آگاه از اسرار نهان و آشکار، تو در میان بندگانت در آنچه اختلاف داشتند داوری خواهی کرد. اگر ستمکاران تمام آنچه را روی زمین است مالک باشند و همانند آن بر آن افزوده شود، حاضرند همه را فدا کنند تا از عذاب شدید روز قیامت رهایی یابند و از سوی خدا برای آنها اموری ظاهر می شود که هرگز گمان نمی کردند. در روز
اعمال بدی را که انجام داده اند برای آنها آشکار می شود و آنچه را استهزا می کردند بر آنها واقع می گردد. همی که انسان را زیانی رسد ما را برای حل مشکلش می خواند. سپس هنگامی که از جانب خود به او نعمتی دهیم می گوید این نعمت را به خاطر کاردانی خودم به من داده اند. ولی این وسیله آزمایش آنهاست، اما بیشترشان نمی دانند. این سخن را کسانی که قبل از آنها بودند نیز گفتند، ولی آنچه را به دست می آوردند برای آنها سودی نداشت. سپس بدیهای اعمالشان به آنها رسید و ظالمان این گروه اهل مکه نیز به زودی گرفتار بدیهای اعمالی که انجام داده اند خواهند شد و هرگز نمی توانند از چنگال عذاب الهی بگریزند. آنها ندانستند که خداوند روزی را برای هر کس بخواهد گسترده یا تنگ می سازند. در این آیات و نشانه هایی است برای گروهی که ایمان می آورند. بگو ای بندگان من که بر خود اسراف و ستم کرده اید، از رحمت خداوند نومید نشوید که خدا همه گناهان را می آمرزد، زیرا او بسیار آمرزنده و مهربان است. و به درگاه پروردگارتان بازگردید و در برابر او تسلیم شوید پیش از آن که عذاب به سراغ شما آید، سپس از سوی هیچ کس یاری نشوید. و از بهترین دستورهایی که از سوی پروردگارتان بر شما نازل شده پیروی کنید پیش از آن که عذاب الهی ناگهان به سراغ شما آید در حالی که از آن خبر ندارید. دستورها برای آن است که مبادا کسی روز قیامت بگوید افسوس بر من از کوتاهی هایی که در اطاعت فرمان خدا کردم و از مسخره کنندگان آیات او بودم. بگوید اگر خداوند مرا هدایت می کرد از پرهیزگاران بودم. هنگامی که عذاب را می بیند بگوید ای کاش بار دیگر به دنیا باز می گشتم و از نیکوکاران بودم. آیات من به سراغ تو آمد اما آن را تکذیب کردی و تکبر نمودی و از کافران بودی. و روز قیامت کسانی را که بر خدا دروغ بستند میبینی که صورتهایشان سیاه است. آیا در جهنم جایگاهی برای متکبران نیست؟ خداوند کسانی را که تقوا پیشه کردند با رستگاری رهایی میبخشد. هیچ بدی به آنان نمیرسد و هرگز غمگین نخواهد شد. خداوند آفریدگار همه چیز است و حافظ و ناظر بر همه اشیاء است. کتاب‌های آسمان ها و زمین از آن اوست و کسانی که به آیات خداوند کافر شدند زیانکارانند. آیا به من دستور می دهید که غیر خدا را بپرستم ای جاهلان؟ تو و همه پیامبران پیشین وحی شده که اگر مشرک شوی تمام اعمالت تباه می شود و از زیانکاران خواهی بود. که تنها خداوند را عبادت کن و از شکرگزاران باش. آنها خدا را آنگونه که شایسته است نشناختند، در حالی که تمام زمین در روز قیامت در قبضه اوست و آسمانها پیچیده در دست او. خداوند منزه و برتر است از شریکهایی که برای او میپندارند. در سور دمیده میشود، پس همه کسانی که در آسمانها و زمینند میمیرند مگر کسانی که خدا بخواهد. سپس بار دیگر در سور دمیده می شود، ناگهان همگی به پا می خیزند و در انتظار حساب و جزا هستند. و زمین در آن روز به نور پروردگارش روشن می شود و نامه های اعمال را پیش می نهد و پیامبران و گواهان را حاضر می سازند و میان آنها به حق داوری می شود و
و به آنان ستم نخواهد شد و به هر کس آنچه انجام داده است بی کم و کاست داده می شود و او نسبت به آنچه انجام می دادند از همه آگاه تر است. و کسانی که کافر شدند گروه گروه به سوی جهنم رانده می شوند. وقتی به دوزخ می رسند درهای آن گشوده می شود و نگهبانان دوزخ به آنها می گویند آیا رسولانی از میان شما به سویتان نیامدند که آیات پروردگارتان را برای شما بخوانند و از ملاقات این روز شما را برحذر دارند؟ می گویند آری پیامبران آمدند و آیات الهی را بر ما خواندند و ما مخالفت کردیم، ولی فرمان عذاب الهی بر کافران مسلم شده است. به آنان گفته می شود از درهای جهنم وارد شوید، جاودانه در آن بمانید، چه بد جایگاهی است جایگاه متکبران. کسانی که تقوای الهی پیشه کردند گروه گروه به سوی بهشت برده می شوند. هنگامی که به آن می رسند درهای بهشت گشوده می شود و نگهبانان به آنان می گویند سلام بر شما، گوارایتان باد این نعمتها، داخل بهشت شوید و جاودانه بمانید. آنها می گویند حمد و ستایش مخصوص خداوندی است که به وعده خیش درباره ما وفا کرد و زمین بهشت را میراث ما قرار داد که هر جا را بخواهیم منزلگاه خود قرار دهیم. چه نیکوست پاداش عمل کنندگان. در آن روز فرشتگان را میبینی که بر گرد عرش خدا حلقه زده اند و با ستایش پروردگارشان تسبیح میگویند و در میان بندگان به حق داوری می شود و سرانجام گفته خواهد شد حمد مخصوص خدا پروردگار جهانیان است.